شهر میروم تا چیزی را تهیه کنم که شاید زندگی این مادر بی خانمان را برای همیشه تغییر بدهد. چند قطعه چوب ساده، اما برای زهرا این چوب ها می توانند آغاز یک خانه، یک پناهگاه و یک امید تازه باشند. اما آیا می توانیم در دل این کوهستان برای زهرا یک کلبه امن بسازیم؟ بریم و ادامه. حالا خسته نبود، خوبی؟ سلامتی؟ یه چند تا دار خواستم کبیله دار همین دوی تقریبا 16 تا 2.5 میخوام یه کلبه چوبی درست کنم، یه 2 تا هم 3 متری خوام. 16 تا 2.5 میخوای؟ ها نیستن داره نیستن هر چیزی نه الان اینو چنده اینو چیزه من؟ اینه یه تمن داره اینه شما 80 نه 2.5 و 2 تا هم 3 خوام. اینا زیاد کلوف و نه زیاد هم مثلا بوری کنم، این چیز متوسط. والا همینه والا 2.5 نیست چند تا فقط نیستن از اینه یه تمن یکی 300 نه چند وقتی بیا تقریبا 2 روز پیش من پی یکی ده همین رو بیا الان بود دونه 350 هم گفت حالا اگه تخفیف هم بتونیم داریم و 350 تون هم دارم جونو؟ 350 تون هم دارم همون نه همون من 350 ولی بردن ولچه بردن همین دوشه چیه 20 تا 30 تاشه بود نزدیم حالا ایشو مثلا تست لمحه غیر خود داشته بود؟ بادا یکی یه کارگاه داریم خاردونه خب دار 4 متری داره هم مال کنونه داخل خاردونه درست و دار 4 متری داره حالا 2.5 فقط همین یک تور نه؟ چند تا؟ این مدلی نوری داد چند تا مثلا نفهم یو؟ اگم اندازه یو و همین مدلی نوری که؟ همین مدلی اندازه چرا؟ برام دست در نکن خواهی بنده خدا تازه زخت خواه شروع کنی یک کلبه بسازه همین 2 تا بسن هم داره هیچی هم خوش نهاد آه ساره نیست خواهی گیر نیا اون 2 تا مغازه دن رفتم ناشته اونم 2.5 ناشتن اصلا که با کافه اون بیا ناشتن خواهی 5 متر بی زحمت 2 تا 2.5 کن که زحمت کوچیکش درسته؟ خدا خوش میتونی که من بخواه شش تا خواستیم کبه 6 تا نه 12 نه
شیش نگون 12 تا قسمت بود. 6 تا 2 تا. 6 تا. همین هم میزنه ترجیح. نه اصلا چه قصد می‌کنی؟ اصلا تمومه؟ ها این تمام. یه 2 تا 3 متری بی زحمت جدا کسیمون. از اینا بگم سری از اینا قیمتاشون بگو بی زحمت. یعنی یک کس سر بک می‌ده خب همونو بیا تو. ولی تا بریم صحبت کنیم باش قیمتش. یا الله یا. اصلا. خب آقا بی زحمتی هزینه‌شون نفرمایید چقدر بود؟ 6 تا اونو بیاد درسته یا بیشتر بیاد؟ اونو 6 تا. 6 تا اونو بیان 2 تا. با تخفیف ویژه بذارید شما مایید. یه ما بزنشیم. بگو 8 میلیون و 400. کمتر نیبو بیمون 8 خیلی. اصلا قابل خدا شده هر چی خاطر آقای معیدی این اوضاعشون فعلا خوب نیست ها. همین 2 تا بسنه داره کلا 2 سال همون قاری کلبه خرابه ارزابی زندگی که حالا زخ تازه خواه شروع کنی یه کلبه بسازه هواشونه داشته و این الان یه مقدار شیده یه مقدار یعنی خو میخوام حساب کنم بقیه‌اش هم الان هر وقت گیرمون چه میدونی دست در نکن خدمتت قربونه دست در چقدر شکم کنم آدم در حاضر هر چقدر بیه نصفش کم کن نصفش هم بعدن خب باشه مشکل نه بله اما بشین با اجازت خلاص عدنا آراد انت بري المال خطون عنده ها حالا اخبار نیسان بجوری بدیم میرو تا بعد یه نیسانی پیدا کنیم بیا بش دست در نکن سلام به بینندگان عزیز کانال امیدوارم حالتان خوب باشد و هر کجا که هستید سالم شاداب و پیروز باشید خب بینندگان عزیز من امروز که نترسم بیام نوبت دکتر داشتم و یه کمی حالم خوب نبی نوبت دکتر داشتم 3 سرمایه که روز خردم بی و در رفتم تا دکتر یک کمی همی چند روز که چه جنگی زنیم انگشت دادم زخمو بیمی در رفتم یه دارو یا پماد یا چی میشم که انگشت دادم سرم اومد فرستان بی رای مقدار داری سی جو کلبه درست کنن و خب من چند تا تخت آمال بین بخمار سلام خوبی سلامتی تخت آمال بیان تخت و سیمینه لازم تی بیان دست در نکنه تا بیا بخواه بیا بیانا زنده ایجام آدرس همین ندامش دست در نکنه یه 10-15 دقیقه یا میخنه بگیرم نومه باز صبح برم ولی یه دوتمو داشتی اصلا اون رو بشید من اتفاقا فکر کنم همونه نهسته یا من رو تا نیست شو حالا اریتری ای بوی نداره باشو استفاده کتا صبح بسیم من فکر کنم همونه نهسته
سیچین شوشی چونه تا آنا رفتیم که قبول آراش ما ایشون راز ما نداریم من آبشه رفتیم نه ما نداریم ندارش الان باز فکرم خود تو هم باش رفتیم بی؟ چه رفتیم؟ خود تو هم باش رفتیم چه رفتیم پاریس؟ رفتم زیاد کرامو سرش نیم بیده خوب رفتم بعد چقدر قیمت شده؟ خیلی بکنم پیلی که داشتین خیلی کمتر دارم نه؟ با قیمت خیلی قیمتشو بالا بود دنونو کرامو دیگه یه مقدارش داشت که خودش بی ده خیلی داشتم واسه که تا جورش کنم دارمست با خون چک بهمش به چاره ای نیست شرمنده تنها سیندزیم که به درد سر باید نخواهش امرو بشه ایده بشه خون باید چکی بهمش بیا ایدو بیا عجوری بی طوری قبول نکنم چه بگوی بعد ندیمت قبول نکنم تا چش نیش قبول نکنم نه ایدی باید سش بیاده خواهد ده کرامود باید با تو صحبت کنه ده طرف نه خواهد درسته هیچ که قبول نکنه طوری حرف بزنی نیو باید چکی صفته یا چی بیش شرمنده تنها هستم واقعا یه سال خورده 2 سال اینی ما وصل گردن تو من خواهشی کنم بالاخره باید درست فکر بینید چه که امید به خدای بینی یه جوری پاسی ده شرمنده تنها هستم اذیت و بیدیو نه نخون خیار بخریم؟ آدرینا پکو بی ها؟ اینقدر پیاو کوچو به تخته داشت مثلا اگه آن به ترس بسیه همه چیابی باش راست کنی از صندلی میز ماما اینه بجی کنده درخت قشنگ داشت ما نمه نیست نه ما پنیر نیست ولی خیلی خواست ما پاتا نه مقابله میخوای غذا درست کنی او هم نیست بقیت را تو فتن بگو میخورم کلمننده نبردیم ما عشقای 3-4 روز ده بیلشتیم باید گفتی؟ من خمودترین یه چی بسونیم یا نه خوبه خب ایا آمد ایا شیر همسینی هم بیده یه مخزن همسینی بدی جفتر شیر بینه من بچه ها راحت خوشم میتونستن دستوشون رو بشورن مخزنی که بی دامت فقط یخی آوردم سیته دامت اوی که نیستش رو خواهد این پیایی آره خوشحالی چه اون رو دارسه؟ ها؟ خوشحالی دارسه؟ ها؟ چیف چیدی؟ من پلکان موقع میخواد ها مو بعد از ظهر یارم شد نه یارشون دقیقه اون مری اونی ماما اون نیست عزیزم نریزش بشم به دیوانه به مامانی آره دیوانه تا عزیز بسیم اینو مخزن هم کم شونه دیگه بچه مادیش من نیست ما دیوانه منو متشت نش متشت نه آدم نره مشون ما برای اورا آره برای عقب بشیم بخواه قرار دن بدی نزنم بیا قطعا منم
تو من این آپارتمان زندگی کنم تمام من خواهی خود جو سرای تمام من خواهی خود جو بدرش نسر Arreta pá do da foto isso. Biazı não bebe hadi mama. Bir. Bir. Tamam ama bu sakınam şu. Şu diyor مني. Şu eşk مني. تفقع من نارات فيني منها. زودي كني. کیا بیا کیا قاعدة كرامو نومه. نه اون رو دنم بخی تو نگی خامرای زای بگی خامر است کار من دم ساعت انگشتش دارم مجبورم شرمنده کنم منتظر مسعودم مسعود بیای مسعود نه خبری شوبینه زنجی زنی نه خبریش نمیدی جگای رن سر واقعا خیلی وقت نامه من دوست مایده خود خشو بینش نه بابرم پیگیر کاردش و بون او طرف چینه دور کنم که دقیقه بدون تن رو کنم شرمنده است حسام گناه خیلی اذیتی کنم ولی کارم که دقیقه بسیار خیلی وابسته من آره مسعود دوست داری؟ آره تو بابا مسعود دوست داری؟ بسیار خیلی مسعودی بی خیلی خوبی آره دست رو به هم روی خود عوض با هم رویه من رویه بسیار نه خلا های زامن یا چی جورو میارم شد در ولی با کارش کلا حل کنیم که بیا و در اینش خیلی بدهیست چون مرخصی هم مکافات ای هر 3-4 ماه یه بار یه زامنی بجه رسیش دفعه قبلی هم خودی چه اتفاقی دی بس نه شرمنده هم با بیا ما اصلا نسلیم کلاسی چه بقا اینونه لمنم خاطری که مثلا نیترسش آنها ترک کنه دست روز با تأخیر را دوباره او رو شاکی نوزه الان هم فکر کنم بعد مرخصی بینش ولی خود تلاش خود میکنم دست بزستیش؟ داداق پیر نبودی چی بسنسیش خب پیر نبود چی بسنسیش موتی دادو بیاری بیاری؟ ما باید چی بسناسیش هم من چه تحلیل تو نخواردم تو نمیگم آره دیگم آدی نه آبان تولدش مامانی اخد دی تولدش آراد اردی بشت محسود اخد مر تولدش تولد محسود هم 26 میره تو دست بزنی سیش بگوی تولد بگو هپی برسدی بگو دست بزن آدی نه تو زبانت خیلی خوبه دونی توندی آیدی بگو هپی برسدی هپی پیدا آره خب ما فصل گرما و دنیا من اینه من فصل سرما من تویسونه دنیا نه تولد کی بی؟ آراد بهار بارا آراد خوبی تولدش اواخر نشد نه؟ من تویسون آدرینا پاییز بادکنه اپراتور با بادکنه بیاره با چش بسون سیمون بادکنه چند بیاره پیلارون بلین تولد تجرب یه بار زرم یه بار چی؟ یه بار آدرینا پیلارون چیت بسونم نارو پیل کرو بی ما پیتر خب بیا تا بهم تا چیت بسونم
آدرینا من بهترین فصل دنیا هم. دست نکن. پاییز فقط فصل مدرسه پیاوتونی های حالا زنجش دارم آره آدم اون سال بره پیش دبستانی نه چیف داره نه دفتر داره چی نداره ما چیفه با این چی فعلی قبرت میدیر؟ لباس زشته. خیلی دفتری خیلی هیچی هنوی صدق این ماه تموم شد مایده خیلی کشکیه بعضی نفته دقیقه بزنی یا تختیل ها تولد؟ نه ما تولد بودی نه ما نه میخواد بکنم بعد تخته چند متری سین داره تخته لیلا نسینه؟ تخته نیتایی بلا بسون پیلاری دامه پیلاری تو نه خب من فکر کنم تختیل هزینهشو بالا و یعنی فقط قیمت گرفته نه؟ ها خیلی بالاه اصلا این تخته تنیم بسونی میان همینو خیلی بالا میانزه آخه اصلا دیگه خیلی چوب جرونه کل پیل مجانی نمیسی تخته و این ها سی نصف تخته و چوبه دار فقط چوبه ها نصفش چوبه تخته جرونتره تخته خیلی دار جوری چون دونه حسابه ها اگه تخته هم متری حسابی کنه الان مثلا تو چند متری کل بر 4 در 3 بی 12 متر درسته؟ ها 12 تا 800 متر خب خیلی بود متر از 700 متر بالا اینجا مثلا خب نه ده تخته آشغالش 700 700 همین دار جلنخ گفتی مثلا دستانش چه خواستیم بسونی نه در نخوام نه؟ دستلومش اصلا و در میخواد کلن پوسیده و خراب و همین نویلش هم ها زیاد این نیست خیلی جرونی خیلی اصلا اوستو مثلا بلوچ هم خیلی جرونه مثلا یه رب بلوچ یه رب این سیم با این پیل خواستم بلوش میابود اصلا خیلی جرونه نون با چی که نیست بیا منتشر دارم با این پیل و سیمان هر یکیش دونه 400,000 تومن حالا یه نهایتاً 2 تا 3 تا سیمان بخواه بروزی پاش اگه بخواست با بلوی دراز بکردی خیلی سیمان مفرینی که همین چوبن این قدر بود خیلی اصلا خیلی این جرونه تازه کرای ماشین هم مثل تا بیا چند تا دونه؟ بیا تو یه نبیجه تمام کمکش داره نه میدرانش ادرارشون آره C'est ça, خوشحالی؟ c'est ça. آه. دست در نکن زحمت چشم یه شماره کارتی باش سبلنس زحمت شماره کارت نیمو تا پیش بزنی دست در نکن الان گوشه انتقال دست
بفرمایید یه تره بخور بعد باشه. من آماده نی؟ نه آماده نیست دست دانه نه بشه چه بخور. نه دست دانه نه نام اومد جوش اومد صندوق نام که میشه بفرم خریم اینه خواردن طرفش که دفتره با رو داخل خارج نزدیک جاده نزدیک جاده رفت آمد خیلی راحتی را در نمیسون اینجا خیلی راحتی نه خیلی دارش تراشیده و اینه خیلی میخ راحت را داخل او خیلی راحت جا این نده بریم با دستگاه همه کارش نکنه الان خیلی وسطش ها اینه شو چونه چه بخوای سوار کنی خود درست باید دتا بزنی این طرفش ها باید با هم میخ بزرگتر بسونه نه ما چون میخ کله میخوای خوبه نه صبح سنم فکر اون میخه لیسون نه نیستم گمو بیانه حالا دا ایچی نوری میخ استاهی کتامون ایگه هم میخله نیت اصلا چی میخه خاصی نمیخبانیش می آقای که وردشو بی باشکن که دارجن نو رنگ روغنی نیخوان اونو موریانا دورین ایخواه موریانا دورین کمیسین چی نمیخواه خود زمینه که خمود سینه اینگاه دیتی منش نبی مرچه اینگاه داخلش نبی نه دست در نکنی الان بیا یعنی خدا الان تیامو نیبینه کار کنیم بیا دیر اومد نه باز مامان بود با سیمان بود میخم بود نیبوده با صبح اول صبح شین و اینه میشه بیارم مامان نه اونه ندیز بیا اونه بیا کلمه نورده بیا باید یه جهان ساعت دو شین بسونیم و سرخم و پیلوم هم دستمون بسونیم بیمش ده چاره اینه بود منم میدوم یا نه مامان دستت به چسید نکرد که غذا بخرید غذا خطش بود یه گوشه ای که من میتازم sen دوربین قطع کن نه بابا سب کن برای داخل صادر تا من اساسا زن کنم بیا بای زن کنم شروع ما شبرم به صادر تا من وسیلیت زن کنم ایده خطرناک چی بریش
ماما عزیز اذیت نکن تا می وسیله زنگ کنم بیا برم صادق خب tam benim صادق تنش کنم آراد aynen به تا دستت بشون آدرینا مامانی جونو بیا نیده تای مامان تا دستتون بشون مامان بیا من چند کار دارم خواهم برم سرما خردمه بیا یا اول دیست تا چله رفتی بیا تا دستتون بشون آنه بیا تا دستتون بشون بیا تای مامان بیا دستتون بیا میرو ایرو تا ماید بشین اجا بشین دو دستم بیا بیا ایروش تر بشین تم بیا تا دستتو بشین ما اکن نخنی با آدم بریست اینجا آبی بود نمازی میده تو بره بیار آرام ما بیاریم مامان اسمشی؟ نه ما بیا بیاریم نه صاحب اسمشی دیره بجه خبر صاحب اسمشی؟ صاحب اسمشی؟ نه ما شغلش نشد باید موسیقی هم اینجا آره اوقام قناه بریسر کلن بشم تا باید مسمع او بیا برا اوشه بریسر کلن نه ریزش که خطی بینی او نه ریزش بابا اونا نریسته اون میخورد ماسه کلمان ایشان ای تیتا دستانه دستش هم بیار ای تیتا خبره آتا دبران سو بوزی عراسیم شندل بیارم پرزن شیر اچی دا آماده باش سلامت سلامت